تفسیر قرآن کریم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. آیه 100 از سوره آل عمران جزء 4، با هم بشنویم. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين. أي كسانك إيمان أبردهيد أي مؤمنين إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب، أجل از گروهی از أهل الكتاب اطاعت کنید، شما را بعد از ایمان به کفر باز میگردونن. دنبال اونها بروید، اونها سلیقه‌شون و افکارشون بر شما حاکم میکنن و شما را منحرف میکنن. در عمل پیروی نکنید. خب، در تفاسیر از جمله تفسیر مجموع البیان، روح البیان، روح المعانی، تفسیر کبیر فخرازی، قرطبی، مراغی، نمونه در همه تفسیر آمده که شخصی از یهودیان به نام شاس ابن قیس وقتی صفا و صمیمیت رو بین مسلمان ها دید گفت عجب، بین قبیله ها سالهای طولانی دعوا بود، بین قبیله اوس و خزرج این پیغمبر چگونه رهبری و مدیریت کرده که بین اینها اینطور صفا و صمیمیت به وجود آورده؟ ما باید یک کار بکنیم، وحدت اینها رو بشکنیم. و خلاصه اینو باید چه کنیم؟ یه برنامه ریزی کرد، یه گروهی رو با خودش همراه کرد و یه جوانی رو در بین مسلمان ها مأمور کرد که برو یاد خاطرات درگیری های بغاث، بغاث یه محلی بود که بین دو قبیله جنگ واقع شده بود، برو خاطرات رو بگو. من یادم نمیره که تو یک عروسی بود یه مرتبه یه شعر بسیار غلطی رو خوندن، گفتن که عروسونا به خود ننازید، داماد ما بهتره. طرف دارای عروس دیدن که دارن محکوم میشن، یا مطبع اینا بروز اونا شعر گفتن دومادونا به خود ننازید، عروس ما بهتره. هیچی، داماد ما بهتره، عروس ما بهتره. درگیر شد. گاهی وقتا مثلا گاهی وقتا پرسن شما کدوم بچه رو بیشتر دوست داری؟ خب از سوال خطرناکه. مثل آدم پرسه کدوم انگوشت رو بیشتر دوست داری؟ آدم همه انگوشتش دوست داره. هم سوال غلطه و هم جوابش غلطه. اگر آدم بگه فلانی بیشتر دوست دارم، خب اونی که بیشتر دوستش داری غرور میگیردش، اونایی که گفتی دوستش ندارم نسبت به اونی که دوستش داری حسادت میبرزن. ما در تعلیم و تربیت هم نباید کسی رو دوست داری کسی بزنیم، بگم پسرعمو از تو بهتره. خب این پسره میگه خب عمومم از تو بهتره. اگر پسرعمو از ما بهتره، خب عمومم از تو بهتره. یه جوری کار نکنیم که تحریک کنیم افراد را، حسادت و حساسیت مردم را برانگیزیم. این یهودی، همین شاس ابن قیس، وقتی دید بین اوس و خزرجی که سالیان طولانی دعوا بوده، حال این رقمی با هم خوش و پیش میکنن و صفا و صمیمیت داره، گفت مباد یه فتنه روشن کنه. افرادی رو دید و یه جوان را فرستاد که یادگار، یعنی یاد کنه اون ایام جنگ و اینها رو. بالاخره کشیش کرد و یه فتنه ای را انداخت. تا پیغمبر متوجه شد، رسول خدا آمدن یه سخنان آرام بخشی فرمودن و هشدار دادن و خلاصه توطئه دشمن بر آب شد. دو مرتبه اینها اسلحه گذاشتن زمین و همدیگه رو تو آغوش گرفتن و بوسیدن و باز معلوم شد که فتنه. وقت این آیه نازل شد، یا ایها الذین آمنوا، ای کسانی که ایمان آورده اید، ان تطیعوا فریقا من الذین اوتوا الکتاب، اگر پیروی کنید از گروهی از اهل کتاب، اینها میخوان یه رو دور کنم بعد ایمانکم کافرین، میخوان شما رو برگردن به کفر. چه فتنه های میکنن برای که بین مسلمان ها، بین شیعه و سنی، بین ترک و لور و عرب و عجم فتنه درست کنن. و همین الان طرح دشمن همینه، همین الان طرح دشمن همینه. یعنی مثلا میان حرم عسکر یعنار منفجر میکنن تا مثلا ما شیعه ها بگن برای سنی ها بودن، خون شیعه به جوش بیاد و این برن سراغ سنی ها، سنی ها برن سراغ شیعه ها و آمریکا از اونجا لبخند بزنه. یا مواظب باشید، اگر پیروی کنید از اهل کتاب، اینها شما رو برمیگردونن به همون زمان جاهلیت و بکش بکش و انحراف.
پیروی از افراد دانشمندان منحرف سبب ارتداد میشه. ان تطیعوا یردوا، پیروی کنید. ولذا به ما گفتن لباس کفار را نپوشید، مثل کفار حرف نزنید، مهمانیاتون، رفت آمداتون، قرارداداتون، هویت اسلامی خودتون حفظ کنید، چون اگر پیروی کنید مثل اونها میشیم. یعنی عمل در عقیده اثر میذاره. اطاعت از منحرفین بالاخره سر از انحراف در میاره. باید شما تبری و براءت پیدا کنید از اونها، باید از اونها متنفر بشید. یکی گفتن از این شهر هجرت کن. چرا؟ برای که تو این شهر بمونی رنگ شهر رو به خود میگیری. میگه اگر توی جلسه نشستید آیات خدا مسخره میشه، از جلسه پاشو برو، چون اگر بشینی آلوده میشی، مثل دود. دود اگر از در رها نشه، همون بمونه، این اتاق رو سیاه میکنه. نتیجه پیروی از کفار کفره و سوء عاقبته. باید مواظب باشیم با رفیق بد، با کتاب بد، با فیلم بد، با همسایه بد، با منطقه‌ای که زندگی میکنیم اگر بده. اگر شما، ولذا شیطان گفت اگر یه جای یه زن و شوهر نامحرم خلوت بودن و درها بسته بود، سومیش خودم هستم، این اونقدر وسوسه میکنم تا اینها آلوده بشن. گفتن خلوت با اجنبیه اشکال داره. نمازم اگر بخونید، نماز هم ممکنه گیر پیدا کنه. اطاعت نکنیم. اطاعت فقط اطیع الله و اطیع الرسول و اولو الامر. اطاعت از خدا و رسول اولو الامر. اولو الامر هم که کنار خدا و رسوله، باید کارش در شعاع خدا و رسول باشه. اگر اولو الامر گناهکار باشه، که پیروی از اولو الامر گناهکار، این تو هم گناه بکن. وقت اول آیه میگه اطیع الله یعنی گناه نکن، اطیع الرسول گناه نکن، بعد میگه اطیع اولو الامر گناه کن یعنی گناه بکن، گناه نکن گناه بکن، گناه نه تضاده. وقتی میگه پیروی از خدا و رسول اولو الامر، پیداست میتونی که پیروی از خدا و رسول گناه توش نیست. اولو الامر هم کسانی هستن که پیروی از اونها هم گناه توش نباشه. خدایا خود ما، نسل ما را از هر رقم گرایش و اطاعت و نسبت به کفار دور بدار. خب این آیه 100 هم تمام. و السلام علیکم و رحمت الله.